مولانا، این دوست عزیز و مهربان و خردمند و دانا در قالب شعری بسیار ارزشمند آدرس هایی رو به همه انسان ها داده تا نجات رو همه تجربه کنن. سلام، سپاس از حضورتون استاد. سلام، وقت شما هم بخیر باشه. سپاسگزار و ممنونم. یه چند بیتی در مورد شعر کنیزک و پادشاه برامون تفسیر فرمودین. بله. میرسیم به بیتی که خدمتتون عرض میکنم، برامون لطفاً بفرمایین که موضوع چی بوده. اتفاقاً شاه روزی شد سوار، با خواص خیش از بهر شکار. سپاسگزارم و درود بر شما و متشکرم از اینکه جلسه دیگه ای آغاز شد برای اینکه بتونیم در رابطه با آدرس هایی که در این اشعار گنجونده شده آشکارسازی کنیم و شفاف بشه. کلمه اتفاقاً یک کلمه ای هستش که در اینجا سعی کرده محمد به یک نکته‌ای همه انسان‌ها رو توجه بده. اتفاقاً از مفاهیم بسیار مهم در جهانی به نام جهان زمان هستش و درک مفهوم زمان در اینجا بسیار مهمه. شما هنگامی که به سمت شعور و خرد حرکت میکنید به اولین منزلی که میرسید و در اشعار گذشته هم گفتم بحث زمانه. اینکه شاه حرکت میکنه با خواص خودش. خواص یعنی اونهایی که بهش بسیار نزدیک هستن. چه کسانی به شما از همه کس نزدیکترن؟ چه کسی؟ خانواده معمولا نزدیک. خانواده. شما؟ دوست و رفیق. دوست و رفیق. شما؟ دوستان. نزدیکترین کس به شما چشماتونه، گوشهاتونه. نزدیکترین کس به شما حواس پنجگانی شما هستن. نزدیکترین کس به شما افکارتونن. نزدیکترین کس به شما ترساتونن. اینها خواص شما هستن. پادشاهی که هم خودشو داره هم وجود خودشو داره، قطع به یقین اونها خواصش هستن و بقیه انسانها در بیرون از او جز خواص او حساب نمیشن. پس میگه در یک زمان مشخصی، در یک زمان تعریف شده‌ای پادشاه چه کار کرد؟ از اون درون خودش که با خودش حلقه بسته بود، از اون مکان جسمش بیرون زد. نه اینکه روحش از بدنش خارج شد یا اینکه برگرده بگه مثلا من از خونه خودم، مکان خودم، با جسم خودم بیرون اومدم. هیچ کدوم از اینا نیست. در داخل مغز وقتی که یک انسانی به سمت شعور و خرد پیش میره، در داخل مغز یک قسمتی از مغز میانی که توی اون مکان زمانها تعریف میشن. یعنی
اتصال بین 3 زمان، گذشته، حال و آینده در یک نقطه‌ای در مغز، یعنی مغز میانی رو شما انتهاشو بگیری میرسی به یک نقطه‌ای که اتصال بین 2 تا مخ و انتهاش یه مخچه هستش. اونجا رو بهش میگن زمان. خب حالا اینکه نام سلولش چی هستش و این تعریف یعنی چی، اینا باشه توی مباحث بعدی دربارش صحبت میکنیم. اما این کلمه اتفاقاً داره در مورد همون نقطه صحبت میکنه. از اون نقطه حرکت میکنه فرد به سمت کجا میاد؟ از انتهای، یعنی بین مخ و مخچه حرکت میکنه، شعور و خرد به سمت جلوی مغز میاد. خب در میان راه میرسه، خواستش هم هستن دیگه، یعنی قلب داره درست کار میکنه. قلب منظورم اون تلمبه، اون پمپاژ خونه، سلسله اعصاب در آرامش کامل دارن فعالیت‌های فیزیکی و غیر فیزیکی خودشون انجام میدن. سلول ها دارن کار خودشونو میکنن، ماهیچه ها دارن کار خودشونو میکنن، مخ و مخچه داره کار خودشون میکنه، غدد بدن دارن کار خودشونو میکنن. در عین حال همه اینها دارن برای این پادشاه کار میکنن، چون حاکم این سرزمین یک پادشاهی هستش که این پادشاه تو هستی و همه این اندام ها و عضو ها همشون دارن برای تو کار میکنن، برای شخص تو، هرچی که نامت هست. چه آدم های بیرون از تو قبولت داشته باشن، چه آدم های بیرون از تو قبولت نداشته باشن، تو پادشاه همه اون سرزمینی هستی که هر اسمی دوست داشتی رو خودت بذار. و وقتی که حرکت میکنه برای شکار، بیت بعدی رو بخونید. یک کنیزک دید شه بر شاهراه، شد غلام آن کنیزک پادشاه. کنیزک، این که از کلمه که استفاده میکنه مثل عروسک، میخواد بگه که خیلی کوچیک بوده. خب منظور نه از نظر وزنی یا از نظر سنی یا از نظر قدی. چرا اصلا بهش میگه کنیز؟ چون برای یک پادشاه دیگه ای بوده. این که از کلمه، از حرف که استفاده میکنه یعنی خیلی نمیتونسته کاری بکنه، برای اون پادشاه نمیتونسته کاری بکنه. حالا اون پادشاه کی هستش؟ کسی هستش که در درون تو خودش برای مجموعه خودش یک پادشاهه. ما بهش میگیم غده هیپوتالاموس، پادشاه غدد بدنه، حکم فرمایی میکنه بر تمام غدد. همانطور که بر خودش یک پادشاهی هست به نام تالاموس. پس پادشاه ها تعدادشون زیاد شد. کنیزک یعنی یکی از غدد کوچولو در شاهراه. ببینید من قبلا در مورد مبحث چشم سوم، حس ششم و در رابطه با چاکرای 6، هر چی که اسمشو میذارن،
صحبت کردم و گفتم مرکز اینها رو یک قسمت فیزیکی هستش به نام ذهن. خب این در مغز میانیه بین غده هیپوفیز و غده هیپوتالاموس. بین این دوتا غده رشته های عصبی فراوانی هستش که این رشته های عصبی در همدیگه تنیده شده هستن و یک فضایی رو ایجاد کردن بهش میگن ذهن. خب ذهن رابطه بین فکر، رابطه بین خرد، رابطه بین حسای پنجگانه و حس ششم، رابطه بین جهان شعور و خرد با جهان فیزیکی، رابطه بین فیزیک و غیر فیزیک. تمام این رابطه ها که در مباحث دیگه‌ای درباره‌شون مفصل توضیح میدم وجود داره. این ذهن که من درباره‌اش صحبت میکنم، من ذهن‌های دیگر رو که دیگران میشناسن من نمیشناسم. من یه ذهنی داخل مغز میشناسم که فیزیکی وجود داره و ما در جهان شعور و خرد بهش میگیم شاهراه. یعنی هر کسی که میخواد به بهترین راه که شاه همه راه ها باشه برسه باید از ذهن شروع کنه. ذهن خودش. وقتی که این انسان به وسیله تمام وجود خودش حرکت کرد به سمت ذهنش تا یک آدرسی رو به دست بیاره، تا یک شکاری رو بزنه که اونم بهتون میگم شکار فا هستش، شکار ترس ها، شکار نیرو و انرژی و توانی که در وجودش در اون مکان ذهن یا شاهراه دچار بالا پایین میشه. بسیار خوب، این مباحث رو اگر من دارم باز میکنم هر کدوم از اینها به اندازه ساعتها مطلبه. منو ببخشید که بیشتر از این بازش نمی کنم چون جاهای دیگه در موردشون صحبت میکنم. پیگیری بکنید، در لیستای دیگه هستش که در این رابطه مفصل توضیح دادم. اینجا دیگه یه خلاصه ای ازشون میگم. ذهن وقتی که داخل این شاهراه وارد میکنی خودتو، ذهن میاد چه کار میکنه؟ ذهن میاد به تو کمک میکنه. شاه حرکت میکنه به سمت ذهن خودش. اونجا قبل از رسیدن به این شاهراه برمیخوره به یک کنیزک، یعنی به یک غده کوچولویی برمیخوره، یه غده کوچیکی که خیلی ناز و گوگولیه. اسمش چیه؟ غده پینهال. غده‌ای که به شما شور، هیجان، لذت، آرامش، امنیت، سلامتی دیگه و شادکامی ابدی میتونه بده. هنوز ملکه نشده چون تو غده پینهالتو تربیت نکردی. درسته پادشاه جسمت هستی اما غافل بودی ازش. این که شده کنیزک، حتی کنیزم نیست برات، کوچیکش کرده. جلال الدین محمد بلخی مولانا با یک که کوچیکش کرده. یعنی هیچ کاری هنوز نکردی تو.
با این کنیزت بهش بر میخوره. در مسیر ذهن شما قطع به یقین هر کس که میخواد خودشو بشناسه در مسیرش به این قده بر میخوره. قده‌ای که او رو میتونه به هیجان بیاره، کرختش کنه. فرد میاد به من میگه من یه مدت دارم رو خودم کار میکنم. آقا این چه کاریه؟ بریم دنبال زندگیمون. میگم خب زندگی یعنی چی؟ بریم پول در بیاریم. از کسی جا نمونی؟ احساس جاماندگیه، مال قده پینال کنیزکه گفته. کنیزی که تربیت نشه و تبدیلش نکنی به ملکه چی میمونه؟ کنیز. اگر خیلی اوضاعش خرابتر بشه میشه کنیزک. اوضاع خرابه، کنیزک دل به جای دیگه بسته که شده کنیزک. حتی کنیز تو هم نیست که در خدمت تو باشه، جای دیگه است. یعنی اگر خوشحالی بابت چیز دیگه و کس دیگه است و اگر ناراحتی بابت چیز دیگه و کس دیگه است. از بابت مرگ پدرش احساس گناه میکنه. میگم مگر عمری که به پدرت داده شد تو دادی؟ نه. آیا عمری که میخواد گرفته بشه مگه تو ازش میتونی بگیری؟ آیا قدرت گرفتن عمر آدما رو داری؟ میگه نه. میگم پس برای چی احساس درد میکنی از اینکه نه در آخرین لحظه من میتونستم برای پدرم یه آب بدم دهنش، من اون آبو ندادم، اگر میدادم نمیمرد. میگم مگه تو خالقی؟ تو از کجا میدونی که با خوردن آب نمیمرد؟ کی به تو گفته؟ اون کی هستش که به تو این خبرها رو داده؟ من اونو نمیشناسم. محمد قرار نبوده که وقتشو بذاره برای این که یک سری جملاتی رو بگه که معلوم بشه به به این چه آدم عاشقی بوده. نه، اون اصلا از عشق نمیگه، اون از ساخته شدن داره میگه. این از کجا ساخته شده؟ میگم شما از کجا میشناسید اون کسی که اومده به تو گفته اگر یه لیوان آب به پدرت میدادی پدرت نمیمرد؟ من میخوام اینو بشناسم، من میخوام اینو ببینم کی هستش. من میشناسمش، اما آیا تو هم میشناسیش؟ این چه مصیبتیه که انسان ها گرفتارشن. شما بابت هر چیزی احساس گناه باید بکنید، احساس درد بکنید. این همون بحث کنیزکه. قده پینالی که تربیت نشه، شناخته نشه و رشد داده نشه، میره یه جای دیگه گیر میافته. مثل مغز اون فردی که کنیزکش گیر کجاست؟ گیر درد پدر، مرگ پدر. خاطر اسمش کنیزکه، اتفاقی نگفته کنیزک. اینو بدونید، هر حرفی که اونجا زده شده، هر کلمه‌ای که گفته شده جایگاه خودشو داره و مفهوم خودشو داره. به رشد شما کمک میکنه. اگر اون روز در قالب شعر گفته، برای اینکه بتونه به دست همه انسان ها برسه که امروز بتونیم درک بکنیم آدرس درستشو و بتونیم ازش استفاده کنیم برای زندگی خودمون. همین بحث کنیزک، خیلی از شماها توی زندگی هاتون میرید به سمت این که در یک کسب و کاری موفق بشید.
میخواید برید در یک رابطه موفق بشید، میرید، اما توی ذهنتون به جای اینکه بتونید در زمان مناسب کاری که مناسبه اون انسان انجام بدید، چه کار میکنید؟ میرید سراغ قضاوت اون فرد. شما از شعور و خردتون استفاده نمی کنید. اون آدمه رو قضاوتش میکنید بر اساس اساتیدی که حرف زدن، کتاب‌هایی که گفته شده و الانم باب شده که باید از خارجی‌ها یاد بگیریم چجور روابط درست داشته باشیم. واقعاً عمق داره این موضوع. شبکات اجتماعی اساتید عزیزان ما شدن برای روابطشون. بعد یک سری از افراد بیزینس پلن ساختن برای اینکه بتونن خوب حرف بزنن تا بتونن به شما درباره روابط آدرسایی رو بدن. بعد به مقام انسانیت هر فرد بی احترامی میشه. اون به خانوما بی احترامی میکنه، این به آقایون بی احترامی میکنه، بعد به هر دو بی احترامی میکنن. بعد میگن بیاین اصلا همدیگر رو دوست نداشته باشین، بیایید بر اساس یک سری قوانین با هم زندگی، اصلا بیایید زندگی نکنی. این همان اون فرد است که اومده گفته که ببین اگه بابات مرده مقصرش تو هستی. این همونه. حالا در قالب انسانش اومده به تو داره آدرس ناصحی میده. کنیزت کجاست؟ کنیزت کنیزکه، در اختیار همون فاه، همون آلودگیه. کنیزت در اختیار همون ترسهاته، در اختیار همون دانشها و تجربیاتی که دیگران به تو گفتن. در اختیار خاطر اسمش کنیزک میشه. حالا قده پینه‌آلت احساسات تو رو برای برخورد کردن با یک انسان دیگه توی رابطه برات تعریف میکنه. و تو چه کار میکنی؟ تو توی رابطت چه کار میکنی؟ تو توی رابطت حمله میکنی. دردی که هنوز دریافت نکردی رو میدی. اینقدر از خیانت توی مغزت هستش که اگر تو رابطت طرف هیچ کاری هم انجام نده، تو در حالت پیش‌فرض اونو خائن میدونی. میدونی معنیش یعنی چی؟ یعنی تو پادشاه نیستی. قلمرو تو از دست دادی. قلمرو تو در اختیار ترس‌هاته. قلمرو در اختیار خیانته. پس رابطت داغون میشه. اینجاست که اشعار مولانا به کار زندگیت میاد که توی رابطت بتونی خودتو نجات بدی. از شعر خوشت نمیاد؟ اشکالی نداره، نیار. از کجا میخوای آدرس صحیح پیدا کنی برای نجات از این دردی که داری؟ نمیدونی دختر 13 سالت وقتی داره سیگار میکشه باهاش چی کار کنی؟ نمیدونی وقتی پسر 12 سالت با دوست دخترش میاد تو خونه و میگه ولم کنی، با دوست دخترم هستم، به شما ربطی نداره، نمیدونی چی کار کنی؟ وقتی دخترتو فرستادی که آموزش عکاسی ببینه که دوربینشو فروخته برای ولنتاین دوست پسرش کادو بخره، نمیدونی چی کار باید بکنی. میدونی چرا؟ چون تو پادشاه خودت نبودی. پس پادشاه زندگی بیرون خودت هم نمیتونی باشی. تو یاد نگرفتی چگونه سر شاهراه زندگیت بشینی. تو یاد نگرفتی که چگونه به شکار بری، به شکار ترس‌هات، به شکار قضاوت‌هات. حالا طرف میاد از اون ور بوم میافته. عزیزم
خوب من، اگر خواستی برای دوست پسرت ولنتاین خرید کنی دیگه دوربینتو نفروش، من به بابات میگم بهت پول بده، با هم کادو کنیم براش بفرستیم. که دخترت چی رو یاد بگیره؟ رابطه با یک انسان دیگر رو میخواین یاد بگیره؟ یا نه به تو یاد دادن که بیا با دخترت همسو باش؟ این همسویه؟ ببین دخترت از چی میترسه که با یک پسر دیگه است؟ او داره یه چیزی فرار میکنه در درون خودش، اونم داره پادشاهی خودشو از دست میده، قلمروشو داره در اختیار یک انسان دیگه قرار میده. و کنیزک وجودش داره میمیره. این همون اتفاقیه که امروز داره تو زندگیاتون میافته. من کاری به جلال الدین محمد بلخی ندارم یا رومی ندارم یا به مولانا کاری ندارم، امروز داره این اتفاق براتون میافته. و اگر جلال الدین محمد داره آدرس میده، آدرسا رو گوش کن، چون من نیومدم تا شعرشو برات معنی کنم تا بری با دیگران مقایسه کنی که دیگران چی گفتن، آقای فلانی خانوم فلانی چی گفته، حالا این آقا چی گفته، چقدرش درسته چقدرش غلطه. اصلا موضوع این نیست، همه اون چیزایی که من گفتم غلطه. اوکی آقا غلط، مشکل تو حل نشده، تو اقتصاد مشکل داری، تو سلامتی مشکل داری، تو آرامشت مشکل داری، تو مجبوری بری مدیتیشن کنی تا به آرامش برسی. ما نیومدیم رو زمین برای مدیتیشن کردن تا به آرامش برسیم، ما باید در حالت عادی در آرامش باشیم. ما قرار نبوده که برای روابطمون این همه حرف بشنویم. دو تا سگ به هم میرسن وق بعد میبینی با هم جفتگیری میکنن و با هم دیگه زندگی میکنن. تا دیروز هم دیگه رو نمیشناختن، از امروز کسی به این سگ ماده نزدیک بشه سگ نره پارش میکنه. گفتم از حیوان کمتر شدید. بعد میگم آقا مراقب دخترت باش، جاش میکنم تو خونه دیگه از این بعد پاش بیرون نذاره. مراقب دخترت باش، چه کارش کنم؟ خدا کنه فقط وسط این همه کارهایی که انجام میده اووردوز نکنه بمیره. حالا با 20 تا پسرم هستش اب نداره، 4 صبح میاد خونه اب نداره، نمیدونم فلان میره اب نداره. پدر دختره رو تو کوچه دوست پسرای دختره اومدن زدن که دختره اومده قرار بوده با ما سکس کنه، پولشو دادیم در رفته، یالا پول ما رو برگردون. و بابای رفته قرض کرده پولشونو داده. خب به خاطر اینکه مولانا نخونده، به خاطر اینکه مولانا با آدرس درست بهش تفهیم نشده. بلا به اون پدر فقط یه جمله گفتم، سر شاهراه زندگی خودت بشین، ذهنت این وسط سوراخ کن، برو وسط، یه جایی از رشته‌های عصبی از هم پاره شدن و 2 تا 3 تا دونه رشته مونده که تو الان زنده‌ای داری نفس میکشی. این رشته‌ها رو به هم پیوند بده تا ذهنت قدرتمند بشه و به جای قضاوت کردن دخترت و دیگران به اون آرامش وجودت برسی و به اون کنیزت که در مغزت قده پینه‌آلتو بکنی ملکه وجودت. بکنی ملکه وجودت. قسمت باشه یه روزی داستان
سلیمان و بلقیس رو وقتی براتون تعریف کنم، بعد مفهوم پادشاهی، قلمرو، آبگینه، همه اونها رو براتون میگم تو مغز چه خبره و بلقیس یعنی کی و سلیمان یعنی کی و کجا بوده و چرا این داستان به این شکل برای ما تعریف شده و آدرس درستش چیه. اما امروز بحث ما آدرساییه که جلال الدین محمد بلخی به نام مولانا که یاد و نامش بزرگ باد برامون گفته. ادامه شعر رو برام بخونید. مرغ جانش در قفس چون می تپید، داد مال آن کنیزک را خرید. بسیار قشنگه. گرفتید؟ همون صحبت‌های منه. وقتی کنیزک رو دید، مرغ جانش اصلا از وجودش پرید. و همه همینید. اگر بدونید همه روابطتون اگر آسیب دیده، اگر در مذاکره موفق نیستید، فقط به یک دلیله، اون قسمتی که داره اول شعر گفت، اتفاقاً ذهن شما و غده پینه‌آل شما با هم در ارتباط نیستن. چه چیزی این ارتباط رو قطع کرده؟ قضاوت این ارتباط رو قطع کرده. خب میگه که وقتی که بدونی که تمام روابطت اگر به هم میخوره، هی نیا صحبت های این که بیا این کارو کنیم، بیا اون کارو کنیم، بیا مردها رو بشناسیم، بیا زنها رو بشناسیم، بیا تو خونه جاش کنیم، بیا نمیدونم آزادش بذاریم. هیچ کدوم از اینها نیست. مرغ جان تو دریاب. وقتی به خرد و شعور برسی، میتونی به فرزندت و همسرت هم کمک بکنی. به این درک و آگاهی برسی. بحث من بحث شعر مولانا نیست. بحث من بحث خودمونه. بحث ترس هامونه، بحث قضاوت هامونه که همینا باعث شده که تو روابطتون، تو کسب و کارتون موفق نباشید. سر کلاس مدرسه بچه تو نمیتونه دستشو بالا کنه و درس بپرسه. چرا؟ چون در تو ندیده که اونم سر کلاس با معلمش همینطور باشه. کجا ذوق دیده؟ وقتی در وجود تو این غده که مهمترین هورمون ها رو برای سلسله اعصاب، برای خون ترشح میکنه و همه وجود تو رو در بر میگیره، تمام پادشاهی تو در بر میگیره، که در شعرم میگه مرغ جانم. حالا جلوتر قطع به یقین باید تو شعر جامعتر اینو توضیح بده، چون وقتی در شعور و خرد قرار میگیریم، اینها یک ظرف داره به نام عشق. یک ظرفه، مثلا یه جای فیزیکیه در مغز عشق. داخل این عشق نیرو، انرژی یا توان وجود داره، مثل یه کوزه‌ای که داخلش آبه، داخلش عسله. نیرو و انرژی و توان در داخل یک ظرفه. اون ظرفه اسمش عشقه. خب این ظرفه در کجا نگهداری میشه؟ در یک مکانی در مغز به نام قلب. به نام قلب. همه جا هم گفتم اون چیزی که اشاره کردن که ما راه رو گم کنیم، اسم این
پمپاژه، یه موتورخونه است برای پمپاژ خون. همه ابزارش هم هست. شما حساب کنید قلب طرف رو بر میدارن و یه قلب جدید میذارن، اما نه از احساسش چیزی کم میشه، نه از روابطش چیزی کم میشه، هیچ چیزی تغییر پیدا نمیکنه، چون اینجا موتورخونه است برای خونه. قلبی که ازش صحبت میکنین و عکس براش میذارید این شکلی میکنیدش، این در یک قسمتی در مغزه، در یک مکانی، در یک صندوقی عشق داره نگهداری میشه که بهش میگن قلب، و داخل اون عشق نیرو، انرژی، توان حیات وجود داره. برای تو انسان، تویی که پادشاه خودتی. یک بار دیگه این بیتو برام بخونید، چون بسیار بسیار آدرس درست داره میده. یک بار دیگه برام بخونیدش لطفاً. مرغ جانش در قفس چون می تپید، داد مال آن کنیزک را خرید. ببینید وقتی میگه داد مال یعنی بهاشو پرداخت میکنه، یعنی چیزی باید از تو بره تا اون کنیز مال تو بشه. چی از تو باید بره بیرون؟ چیزی که با ارزشه. چه چیزی برات با ارزشه الان؟ توی آدم امروز داری صدای منو میشنوی، داری تصویر منو میبینی. قضاوت. فقط کافیه بهت بگم فلانی که داری قضاوتش میکنی بیا قضاوت نکن. چجوری قضاوتش نکنم؟ اون آدم یه چنین آسیبی رو به من زده، چگونه قضاوتش نکنم؟ سر منو کلاه گذاشته. چگونه قضاوتش نکنم؟ به من خیانت کرده. چگونه قضاوتش نکنم؟ مادر منو کشته. چگونه قضاوتش نکنم؟ بچه منو کشته. چگونه قضاوتش نکنم؟ این بلا رو سر من آورده. میبینی؟ مالی که دارید فقط قضاوت که داخل ذهنتون ذخیره کردید و باعث میشه مثل اسیدی که آهنو میخوره، خورندگی داره، دور رشته های عصبی ذهن میپیچه و شروع میکنه این رابطه بین رشته های عصبی تو قطع کردن و اون اتصاله که به صورت انرژی و نیرو به اون قده پینئال وصله رو چیکار میکنه؟ اون اتصال قطع میکنه. باید قضاوتاتو بدی بره تا کنیزک رو به دست بیاری. بله. قضاوت از کجا انرژی میگیره که به وجود میاد خودش؟ قضاوت از خود فرد، از خودتون. ظرف انرژی یا عشق، اون ظرف عشق که داره انرژی رو، نیرو و توان رو داره به بدن میده، قضاوت توش نیست. هم به فا داره انرژی میده، نیرو و توان میده، هم به کل اندامهای تو. فا هم چون یه قسمتی از عضو بدنه، رفته اونجا جا گرفته، یعنی یه عضوی رو مستقر شده توش. این یه برنامه نرم افزاری فا اونجا مستقر شده و به کل بدن داره احاطه پیدا میکنه، مسلط میشه و آسیب میزنه، اما نیروشو از نیروی خود عشق میگیره. به خاطر همینه وقتی که زیاد آدما رو قضاوت میکنی سردرد میگیری، فشار خونت یا میره بالا یا میاد پایین. چرا سرت؟ چون مرکز قلب تو سره. یعنی تا قلب ما به اون تپش نیفته به هیچ عنوان این تلمبه سرعتش بالا نمیره. خب تست کنید. گرفتید نشستید، تون تون نفس بکشید در حالی که ضربان نبضتون یا قلبتون رو دارید میگیرید.
در کسری از ثانیه اول سرتون داغ میشه، بعد ضربان قلبتون میره بالا. این اتصال بین قلب واقعی ما و این تلمبه است. بیت بعدی رو بخون. شما بخون. چون خرید او را و برخوردار شد، آن کنیزک از قضا بیمار شد. یه امر طبیعیه، به خاطر این که شما به محض این که میخوای قضاوت ها رو کنار بذاری و این قده پینه‌آلتو شروع کنی به آموزش دادن و تمیز کردنش، جلا دادنش، لباس نو تنش کنی، ببری حمامش کنی، آرایشش کنی و خوشگلش کنی، قطع به یقین قضاوت ها اجازه نمیدن و شما در ابتدای کار پاکسازی خودت احساساتت به هم میریزه. خاطر همینه خیلی ها اول کار وسط کار ول میکنن، میگن بابا این داستان میشه برامون، بی خیال، بریم دنبال زندگی خود، بریم دنبال پول، بریم دنبال خانواده، بریم دنبال فلان. چون اجازه نمیده قضاوت، این اتصال بین ذهن و اون کنیز برقرار بشه. قضاوت اجازه نمیده، به خاطر همین بیماری ها میزنه بالا، آلودگی های درونیت که تا الان پنهان بود میزنه بالا، آسیب هایی که دیدی میریزه بیرون. تازه به یادت میاد که چه آسیب هایی دیدی. بفرما بعدیشو بخونید. آن یکی خر داشت و پالانش نبود، یافت پالان گرگ خر را در رو. این موضوع رو من خیلی ساده بهتون میگم. منظور از خر جسمه. وقتی که روح بودی، جسم نداشتی، میرفتی ای تو صف و التماس میکردی که آقا به من یه جسم بده. حالا که بهت این جسم رو هدیه داده، چه کار میکنی داری باهاش؟ روح تو از دست دادی، تمام وجود تو از دست داری میدی. بعدیشو بخون. کوزه بودش آب می نامد به دست، آب را چون یافت خود کوزه شکست. بله، همون چیزی که به خدمتتون گفتم، کوزه همون عشقه. عشق هست، کوزه هست، توش دیگه نیرو و انرژی و توان نیست. حالا انرژی و نیرو داری، اون عشق نیستش که توش بریزی. و همه اینها مفهومی از درک همه صحبت‌هایی که به شما گفتم. عزیز من، اون خانوادت، اون همسرت، اون فرزندت، اون پدرت، اون مادرت، همه اونها مثل خود تو آسیب دیده هستن. اشتباه نکنید. فکر نکنید که خر سوارید، هر کاری دلتون میخواد بکنید. خر خودتو سوار شو، نه خر دیگرانو. رو مغز دیگران چارنل نرو، آسیب نزن. اینقدر مدعی دانستن مفاهیم عمیق نباش. زندگی خیلی ساده است. یه لبخند، یه شادی، چیزی رو که پادشاهی تو رو برقرار میکنه و ملکی وجود تو از کنیزک به ملکه بودن میرسونه. و پادشاهی که ملکی خودشو در وجود خودش پیدا کنه، اون تبدیل میکنه کل وجودشو به یک امپراتوری. شاد باشید و خرم تا جلسه بعد.